شما بیننده های عزیز، بیننده های این گزارش، یعنی گزارش از نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه، همینطور که میبینید هیجان در رگهای بازدید کننده ها و دوستدارهای ادبیات سراسر جهان در سالن‌های پرهیاهو و سالن‌های رنگارنگ این نمایشگاه جاریه. اومدیم امروز اینجا تا باز هم یک گزارش خیلی خوب برای شما عزیزانی که دنبال روی فرهنگ، هنر و تاریخ هستید تهیه کنیم تا لذت ببرید. پس با من همراه باشید تا یک سفر کوتاه دیگر رو توی این نمایشگاه با هم داشته باشیم. این نمایشگاه دارای گوشه‌های پرجنب و جوشه که به فناوری‌های تعاملی و یادگیری دیجیتال اختصاص یافته. در اینجا کودکان میتونن با ابزارهای آموزشی پیشرفته، پلتفرم‌های دیجیتالی که تجارب خوندن اونها رو افزایش میده درگیر بکنه. توی این نمایشگاه نویسنده‌ها و تصویرگرای جوان مشتاق ما توی این مجموعه بزرگ از کارگاه‌های خلاقانه رو ارائه میده که توی اون میتونن از متخصصان بیاموزن. این کارگاه‌ها کودکان رو تشویق میکنه تا استعدادهای هنریشون رو آشکار کنن، اونها رو در فرایند ساخت داستان‌های خودشون و به تصویر کشیدن دنیای پرجنب و جوششون راهنمایی کنن. این واقعاً یک واقعه الهام بخشه که شاهد شادی در چهره‌های اونها هستیم با کشف قدرت خلاقیت خودشون که توی این نمایشگاه پیدا می‌کنن. اما نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه تنها به پرورش عشق به مطالعه ختم نمیشه. همچنین تنوع فرهنگی رو در بر میگیره و درک جهانی رو ارتقا میده. این نمایشگاه میزبان بسیاری از غرفه‌های بین المللیه که توی اون کودکان میتونن ادبیات و سنت‌های فرهنگ‌های مختلف رو کشف کنن. اونها میتونن در تبادل فرهنگی شرکت کنن، دیدگاه‌های خودشون رو گسترش بدن و قدردانی واقعی از غنای جامعه جهانی ما ایجاد کنن. در خدمت یکی از بازدید کنندگان عزیز از کشور ایران هستیم و میخوام ازشون چند تا سوال بپرسم. با من همراه باشید. میشه لطفا خودتون رو معرفی کنید و به من بگید که این اولین باری که به این نمایشگاه میایید و چه حسی دارید؟ سلام عرض میکنم خدمتتون. من نجلا هستم و هر سال من به این نمایشگاه میام. هر سال خیلی خوشحالم، خیلی دوستش دارم و خودم بیشتر از بچه‌ها ذوق میکنم که حتما باشم تو این نمایشگاه. بچه‌ها میان تقریبا از 3 سال 4 ساله که کامل بچه‌های من علاقه‌مند شدن اصلا به خوندن کتاب و مطالعه و این خیلی خوشحالم میکنه حقیقتش. ببینید من به همه پدر و مادرها توصیه میکنم که به خصوص توی نسل جدید که بچه‌ها اصلاً علاقه‌ای به کتاب ندارن و همش تو بازی‌های الکترونی هستن، حتما به این اماکن بیان. جوری اینجا برنامه‌ریزی شده که بچه‌ها رو علاقه‌مند به خوندن کتاب میکنه و هر کتابی رو که دوست داشته باشن میتونن راجع به نویسنده‌هاشون بیان توی شبکه‌های مجازی تحقیق کنن. یعنی ما از دو صورت میتونیم استفاده بکنیم و بچه‌هامون رو به این کتابخونی تشویق کنیم. همینطور که بین غرفه ها قدم می زدم باز هم چشمم به یکی از هموطنای ایرانی خورد و اومدم خدمتشون که از ایشون هم چند تا سوال بپرسم. خب اسمم المیراست. سلام میدم به همه کسایی که دارن این برنامه رو تماشا میکنن. ما سال دوممونه که با خانواده میاییم توی این نمایشگاه و خب کتابای انگلیسی بیشتر مد نظرمون هست چون به عربی تسلط نداریم و خیلی اینجا فانه و خیلی به بچه‌ها خوش میگذره. همین که یه سری برنامه‌های متنوع دارن، همین که بوفه غذا داشتم پارسال بیرون، حالا امسال رو نمیدونم، هنوز بیرون نرفتیم و فکر کنم خیلی جای خوبی باشه برای اینکه یک روز رو بیان و هم کتابا رو با کیفیت بخرن، هم یه موقعی دیسکانت های خوب داره که میتونن ازش استفاده کنن.
خب واقعیتش پلن اول بچه‌ها میریزن چون میدونن که این اگزیبیشن هر سال تو این ماه نوامبر هستش و چرا خیلی بهشون خوش میگذره. خب ببینید از اونجایی که حالا شاید خیلی از ایرانی‌ها به انگلیسی هنوز خیلی مسلط نباشن، ولی اینجا نمایشگاهی که میتونن هر سطحی به زبان انگلیسی کتاب تهیه کنن، حتی اگه عربی بخوان مثلا استارتش رو بزنن که یاد بگیرن، چه اونایی که خب کاملا مسلط هستن و میتونن بیان اینجا لذت ببرن. خلاقیت توی این نمایشگاه هر سال در حال اوج گرفتنه و در تمام سالن‌های این نمایشگاه طنین انداز شده. توی این نمایشگاه هر ساله لحظات مهمی برای بازدید کنندگان رقم میخوره، چرا که نویسنده‌ها و خواننده‌های کتاب به صورت مشترک از یک اشتیاق خاص به کتاب لذت میبرن. جایی که قدرت کلمات به یک منظره بصری تبدیل شده تا برای بازدید کننده ها یک خاطره به یاد موندنی رو رقم بزنه. خدمت یکی از نویسندگان گرانقدر نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه هستم و میخوام در مورد اولین کتابی که تالیف کردن بپرسم و از حس و حالی که از شرکت توی این نمایشگاه دارن. Hi, my name is Binod Shankar. امروز آقای وینود شانکار در مورد اولین کتابی که تالیف کردن با من صحبت کردند و گفتن که این کتاب یک آموزگار بسیار خوبه برای افرادی که دوست دارن بدونن توی محیط کارشون و با شغل جدیدشون چطور باید برخورد کنن. توی این کتاب یاد میگیرن که چطور ذهنشون رو مدیریت کنن، چطور کارشون رو مدیریت کنن و حتی چطور میتونن دیگر افراد رو مدیریت کنن که این خیلی مهمه برای اینکه توی کار بتونین موفق باشین. به ما گفتن اولین باره که توی این نمایشگاه شرکت کردن و به نظرشون این بزرگترین نمایشگاه بین‌المللی در منطقه است و خیلی خوشحال هستن که امسال تونستن این فرصت رو داشته باشن تا توی همچین رویداد بزرگی شرکت کنن و خودشون رو به دیگران معرفی کنن. بیننده های عزیز، دوربین های ما کم کم در حال متوقف شدنه و من هم سومین گزارش خودم رو از نمایشگاه کتاب شارجه که از اول نوامبر تا 12 نوامبر در اکسپو سنتر شارجه در حال برگزار شدن هست به پایان میرسونم. یک سفر علمی و جذاب و یک سفر ادبی و یک سفر در دنیای کودکان و نوجوانان رو که امروز با شما دارم به پایان میرسونم. امیدوارم که از این گزارش هم لذت برده باشید و این رو به یاد داشته باشید که هرچه بیشتر بخونید بیشتر یاد میگیرید و هرچه بیشتر یاد بگیریم به این معنیه که به دنیاهای زیادی سفر کردیم. پس کتاب خوندن رو فراموش نکنید و حتما به این نمایشگاه بیایید و از قدم زدن توی غرفه‌های مختلف لذت ببرید. با من همراه باشید با یک گزارش دیگه، یک روز دیگه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.